اما نفیس بالاخره بعد 6 ماه یا 1 سال به مامان بزرگ زنگ میزد برای خبر گرفتن از حاله. اما شما چی کار میکنین؟ شما با حمزه چطوری حرف میزنین؟ چه چرت و پرتی واسه خودت میگی؟ من چه نیازی دارم دنبال بهونه باشم تا با پسرم حرف بزنم؟ نیاز میشه دیگه وقتی که اون بره لندن. میخواد بره لندن؟ حاله رو میخواد ببره. حاله؟ اونم برای همیشه همیشه. چی داری میگی؟ اونا اونجا میمونن تا ابد اونجا زندگی میکنن. مامان یه کاری کنین وگرنه شما هم مثل مامان بزرگ چشمتون به تلفن خشک میشه و داداش مثل عمو خودش تلفن رو قطع میکنه و الکی الو میگه. مامان بزرگ 3 پسر داره اما شما فقط 1 پسر دارین. یه کاری کنین مامان.